سخن کوروش بزرگ با دخترش آتوسا: هیچگاه چشمانت را برای کسی که معنی نگاهت را نمی‌داند گریان مکن. قلبت را خالی نگهدار و اگر روزی خواستی کسی را در قلبت جای دهی، سعی کن فقط یک نفر باشد. به او بگو تو را بیشتر از خودم و کمتر از خدا دوست دارم، زیرا به خدا اعتقاد دارم و به تو نیاز. 4 چیز را هرگز فراموش نکن. به همه نمیتوانی کمک کنی، همه چیز را نمیتوانی عوض کنی، همه تو را دوست نخواهند داشت، همه را نمیتوانی راضی نگه داری. پس زندگی کن آنگونه که خودت